चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा. خدا رو شکر که شهناز از قبل بهتره، وگرنه با اون حمله قلبی که اون داشت من که خیلی ترسیدم. خانم، اون شوکی که بهش وارد شد کوچیک نبود. آره، زخمی که آدمای نزدیکی میزنن خیلی بدتره. شهناز برای ازدواج رافعه همه کارا رو کرده بود و آماده شده بود. کل فامیل میدونستن دخترش قرار ازدواج کنه، ولی در لحظه آخر داداشش قاطعانه گفت نه، که پسرش دختره رو دوست نداره. واسه همین من از نامزدی طولانی خوشم نمیاد. بچه‌ها نباید زیاد نامزد بمونن. همین که نامزد شدن زود ازدواج کنن. حالا ببین انشالله من ازدواج آیزا و اسکندر رو همین جوری انجام میدم. شما هم از پسرتون زود به زود خبر بگیرین. اونم خیلی وقت انگلیسه، یهویی نشنویم با یه دختر خارجی ازدواج کرده. پسر من همچین کاری نمیکنه. اگه احیانا هم از دختری خوشش بیاد اول از همه به باباش میگه. ببینم این آیزا کجاست؟ بیدار نشده؟ با همون صبحونه هم نخورد. ای بابا این چه وضعشه؟ دیشب به خاطر شهناز نگران بود. دم به دقیقه به دانیال رافعه زنگ میزد. شاید تو الان خوب باشه. پس بذار استراحت کنه. منم کم کم برم سر کار. باشه برین سمت ماشین، من کیفتون رو بیارم. بینندگان عزیز، سایه محمد تک پسر سعید احمد، مشهورترین تاجر شهر کراچی، دیشب توی سانحه توسط افراد نامعلوم بهش شلیک شده. مظنون سایه محمد رو نیمه جان در خیابون ول کرده و فرار کرده. به دلیل خونریزی زیاد سایه محمد زندگیشو از دست داد. سایه محمد روز قبل ازدواج کرده بود و در روز ولیمش به قتل رسید. بینندگان عزیز، توجه شما رو به مشروع خبرها جلب می‌کنم. سایه محمد تک پسر سعید احمد، مشهورترین تاجر شهر کراچی، دیشب توی سانحه یعنی اون تازه داماد بوده؟ مظنون سایه محمد رو خدای من در خیابون ول کرده و فرار کرده. به دلیل خدای من چی کار کردم؟ سایه محمد زندگیشو از دست داد. اگه همون موقع برده بودمش بیمارستان شاید زنده میموند. توجه شما رو به مشروع خبرها جلب. خدایا، من با وجود دکتر بودن چطور همچین اشتباه بزرگی کردم؟ آخه من چم شده بود؟ صاحب چشاتو باز کن. صاحب چرا چشاتو باز نمی کنی پسرم؟ نفسم داره میگیره. تو که میدونی مامانت نمیتونه بدون تو نفس بکشه. من میمیرم. صاحب چشاتو باز کن لطفا. عزیزم چشاتو باز کن. آقا چرا با هم حرف نمیزنی صاحب جان؟ التماست میکنم پسر عزیزم. چطور میتونه من اینجا ول کنی؟ تو که نمیتونستی یه لحظه بدون مامانت بمونی، پس چرا الان رفتی؟ چرا دلت برام نسوخت؟ پسر گلم من گریه میکنم و الان بیقرارتم. چرا صاحب؟ صاحب من بدون تو میمیرم صاحب. من نمیتونم دوری تو تحمل کنم پسرم. پاشو. نمیتونم. مامان
اون صداتون رو نمیشنوه، صاحب دیگه من که از نمیبیندتون. خوشحالی- داداش ما رو فل کرد رفت. صاحب من که از خوشحالیت خوشحال بودم. صاحب ولی تو چرا با من این کاره کردی؟ تو چرا با من این کاره کردی؟ من که از خوشحالیت خوشحال بودم پسر نازنینم، اما تو چه کار کردین؟ تو نمیتونی همچین کاری کنی. پاشو صاحب، پاشو صاحب، پاشو. ای خدا، ببین مادر و خواهرش چقدر بیقرارشن. چطور نباشن؟ جوون دست گلشون مرده. خدا اینجور غمو به کسی نده. تازه یه روز از عروسیش گذشته بود. وای وای، بیچاره خواهرش هم نتونست عروسی داداشش رو جشن بگیره. داداشش از دنیا رفت. عروسش کجاست؟ چرا اینجا نیست؟ اون بیچاره بیاد که چی بشه؟ آخه عروس یه روزه شده. جالبه اون کجاست؟ این سر و صدا رو میشنوه. بالاخره چند لحظه باید بیاد پیش جنازه دیگه. صاحب، پسر عزیزم، ویدا جان، لباساتو عوض کن عزیزم. اونی که باید تو این لباس میدیدت الان رفته مادر. زود باش، پاشو. ولش کن. این عکس اینجا میمونه، اما جنازه یه سایم الان میره. آخرین بار، برای آخرین بار پاشو سایمت رو ببین مادر. من برات لباس میارم. بیا این لباست، پاشو. ویدا، تو دیگه یه عروس نیستی مادر. بیفه شدی، بیفه. دیگه کسی نیست که براش به خودت برسی. پاشو، زود باش. پاشو مادر، پاشو لباساتو عوض کن. پاشو، آفرین. پسر عزیزم، چرا منو تنها گذاشتی؟ من بدون تو چی کار کنم؟ خدایا. ای بابا، عروس سایم کجا مونده؟ اصلا اینجا هست یا نه؟ مگه نفهمیدی اون بیچاره رو بدشگون دونستن و از خونه بیرون انداختنش؟ سایم، چرا با من این کاره کردی؟ چرا مادرتو ول کردی رفتی سایم؟ کی پسر منو چش زد؟
ویدا دخترم، لطفا به خودت بیا عزیزم. بیا زود باش مادر، لباستو عوض کن. اینو فهموندن نه، بلکه به هوش آوردن نیازه. الان تو بیوه شدی، باید برای اون مرحوم سوگواری کنی. اینو عوض کن، آرایشتو پاک کن. من بیوه نیستم. سائم زنده است. سائم تمومش کن، به خودت بیا، لباستو عوض کن، بیا بیرون. مردم هزار جور حرف میزنن، نشنیدی؟ من میارمش. تو دخترم، به خودت بیا مادر، به خودت بیا. بریم برای آخرین بار سایمو ببین. بریم مادر دخترم، بریم لباستو حفظ کن. بیا مادر، بیا. ماشاءالله مامانتون الان خوبن. اینو معجزه خدا بدونین که بعد از یه حمله قلبی بازم سر پا شدن. خب دیگه آقای دکتر، الان دیگه باید بذارین برم. اینجا برای من خیلی دلگیره. نه مامان، الان نمیشه که برین. چرا الان نمیشه برم پسرم؟ من مادر یه دکترم. تو خونم میتونی ازم مراقبت کنی. مامان من از نظر من میتونن برن. میتونین تو خونه هم مواظبشون باشین. اگه موافقین که من برگه مرخصیشون رو امضا کنم و بدم حساب داری. دانیال پسرم، برو و برگه مرخصیمو با خودت بیار. مامان نگو پسرم، لطفاً چیزی نگو، خواهش میکنم. من دلم تنگ شده. آفرین، برو با آقای دکتر. دکتر لطفاً. چرا اینجا وایستادی؟ با دکتر برو برگه ترخیصمو بیار دیگه. سائم، تو که گفته بودی همه گلای دنیا رو فرش قدمم میکنی. پس چرا این گلا روی جنازه توه؟ سائم لطفاً، سائم حرف بزن دیگه. تو قول داده بودی همیشه خوشحال نگهم داری. همه خوشحالیای این دنیا تو که گفته بودی طلوع خورشید و با چهره پر لبخندمون میبینیم، مگه نه؟ سائم چشماتو باز کن، منو ببین. مامان بهم قول داده بود. سائم به اینا بگو که اشتباه فکر میکنن، اینا دچار سوء تفاهم شدن. تو زنده و سالم اینجا رو نگاه کن. منو ببین. تو قول داده بودی خوشبختم میکنی. لطفاً سائم چشماتو باز کن. باشو سائم. اما باید جنازه رو ببریم. بیاین.
پسرمو نبرید بینندگان عزیز، سایه محمد تک پسر سعید احمد مشهورترین تاجر شهر کراچی دیشب توی سانحه توسط افراد نامعلوم بهش شلیک شده. مظنون سایه محمد رو نیمه جان در خیابون ول کرده و فرار کرده. به دلیل خونریزی زیاد سایه محمد زندگیشو از دست داد. سایه محمد روز قبل ازدواج کرده بود و در روز ولیمش به قتل رسید. بینندگان عزیز، توجه شما رو به مشروع خبرها جلب می‌کنم. بینندگان عزیز، سایه محمد تک پسر سعید احمد مشهورترین تاجر شهر کراچی دیشب توی سانحه توسط افراد نامعلوم بهش شلیک شده. مظنون سایه محمد رو نیمه جان در خیابون ول کرده و فرار کرده. به دلیل خونریزی زیاد سایه محمد زندگیشو از دست داد. سایه محمد روز قبل ازدواج کرده بود و در روز ولیمش به قتل رسید. بینندگان عزیز، توجه شما رو به مشروع خبرها جلب می‌کنم. رافع، نمیتونم تحملش کنم، خاموشش کن. چشم. مامان تا کی؟ آخه تا کی اینجوری افراد بیگناه نصف جون توسط یه سری عوضی وسط خیابون رها میشن؟ مطمئنم که جای همه اینا ته جهنمه. تونستن عروسه یه شب رو بیوه کنن و یه مادر رو داغدار کنن. مامان، من که اصلا نمیفهمم. آخه اون آدما کی بودن که واسه یه طمع کوچیک جونی که بیگناهو گرفتن؟ همه یه عمرشون در حسرت یک آرامش میمونن. مطمئنم بمیرنم میرن جهنم. کاش یکی به موقع اونجا میرسید، نجاتش میداد، تا خانواده‌اش اینجوری عزادار نمیشدن. آره. مطمئنم که جای همه اینا ته جهنمه. تونستن عروسه یه شب رو بیوه کنن و یه مادر رو داغدار کنن. همه یه عمرشون در حسرت یک آرامش میمونن. مطمئنم بمیرنم میرن جهنم. نه باشه دوست من، تلاش کن تو میتونی. تلاش کن، من مامانم مریض شده، باید زودتر برم پیشش. کاش یکی به موقع اونجا میرسید، نجاتش میداد، تا خانواده‌اش اینجوری عزادار نمیشدن. آبجی، فشار خون خاله پایینه. به نظر من یه 2 روزی باید بیمارستان بستری شه تا حالش خوب شه. بیمارستان؟ موضوع نگران کننده ایه؟ چرا بیمارستان بستریش کنیم؟ نه، موضوع نگران کننده ای نیست. فقط باید 1-2 روز تحت مراقبت باشه که فشار خونش عادی بشه و دوباره سلامت شه. باشه پسرم، بستریش میکنیم حتما. سعید آقا، چی دارین میگی؟
من هیچیم نشده. من خوبم. پسرم اگه بیاد خونه و منو نبینه حتما نگرانم میشه. مامان این چه حرفیه که میزنی؟ به خودتون بیاین. سایم دیگه اینجا نیست. داداشم دیگه نمیاد. اما من بیرون نشستم، اگه چیزی شد بهم بگین. بسیار خوب، ممنونم عزیزم. فریه، تو هم برو اتاقت استراحت کن دخترم، خیلی خسته شد. آره دخترم، بیا بریم، من میبرمت. بیا. خب دارم راست میگم. سایم دیگه نمیاد. اون ما رو تنها گذاشت. دخترم، صلاح خدا این بود. ما نمیتونیم جلوی تصمیمشو بگیریم. صلاح خدا؟ به خاطر به جا آوردن خواسته های دخترتون داداش من از این دنیا رفت. دختر شما واسه داداشم بدشگون بود. داشت شمال اون میومد. در ضمن بابا، من فراموش کردم یه چیزی رو بگم. وقتی سایم داشت باهاش حرف میزد من همش رو شنیدم. اونا به خاطر یه پلاک دعوا میکردن. سایم داشت میگفت من این پلاکو نمیدم، این پلاک همسر منه. بابا به خاطر پلاک ویدا داداشم کشته شد. همون لحظه اونا به داداشم شلیک کردن. داشت دنبال اون میومد. در ضمن بابا، من فراموش کردم یه چیزی رو بگم. وقتی سایم داشت باهاش حرف میزد من همش رو شنیدم. اونا به خاطر یه پلاک دعوا میکردن. سایم میگفت من این پلاکو نمیدم، این پلاک همسر منه. بابا به خاطر پلاک ویدا داداشم کشته شد. همون لحظه اونا به داداشم شلیک کردن. مامان! سایم عزیزم، پسر نازنینم، به خاطر ویدا پسرم پسر منو کشت. ویدا پسر منو کشت. ویدا پسر منو کشت. دستید پسر منو گرفت. سایم. ویدا دخترم، ویدا دخترم، خوبی؟ به من نگاه کن مادر. ویدا، سایم، به من نگاه کن عزیزم. سایم اومد. سایم نیومد مامان. سایم نمیاد. سایم الان رفته، من چی رو ببینم؟ چقدر بدشانسم. نه کاش منم با سایم بودم. کاش منم با خودش میبرد مامان. مگه نه؟ اونا منم با سایم میکشتم. الان مجبور نبودم بدون اون زندگی کنم.
مامان سایم دیگه نمیاد. سایم دیگه نمیاد. خدا چرا انقدر زود سایمو ازم گرفت؟ من از خدا گله دارم. من با سایم قهر میکنم. با سایم حرف نمیزنم. چرا منو تنها گذاشت؟ الو، حالت چطوره؟ چطور میتونم باشم؟ تو نه نگرانم میشی نه به فکرمی. همیشه هم منو فراموش میکنی. خیلی خوب، آروم باش. تو که واسه دعوا زنگ زدی به من. اگه دعوا نکنم پس چی کار کنم؟ اول بگو دلیل دعوا کردن چی؟ شاید من بتونم یه راه حلی براش پیدا کنم. نگران نباش. نه خیر، من مطمئنم تو برای دعوای من هیچ راه حلی نداری. البته احتمالاً دوباره بهونه‌های الکی میاری. خیلی خوب، حالا دلیلش رو بگو. چی بگم دانیال؟ مامانم دوباره بهم هشدار داده. اونا میخوان زودتر ازدواج کنم. خودم میدونم که من بهت عشق یه طرفه دارم و الانم در این خوشخیالی با تو بودن سر میکنم. اما بازم نه اصلا اینجوری نیست. نه تو دختر خوبی هستی. منم واقعا ازت خوشم میاد. خوشت میاد؟ ببین آیزا، من فعلا میخوام رو کارم تمرکز کنم. همین. تو که اوضاع منو میدونی. به خاطر قضیه رافعه هم تو خونه خیلی نگرانیه. به خاطر من دیگه چرا نگرانه؟ آیزا، من بعدم به زنگ میزنم. الو؟ من هر وقت از عشق و ازدواج حرف میزنم دانیال هیچ وقت بهم جواب درستی نمیده. نکنه یکی دیگر رو... نه دانیال بدون من یکی دیگر رو چطور؟ آخه چطور؟ نه. داداش، وقتی من برای خودم ناراحت نیستم شما دیگه چرا برای من ناراحت میشین؟ در مقابل سرنوشت آدما نمیتونن کاری کنن. وقتی آدما با رضایت خودشون سعی میکنن سرنوشت یکی دیگر رو عوض کنن، پس رضایت خدا شامل حالش نمیشه. من از اولشم با این وصلت مخالف بودم، اما نتونستم جلوی مامانو بگیرم. اون فقط به برادر و برادرزادش اعتماد داشت. داداش، مامان خوبی منو میخواست، ولی از کجا میدونست که تقدیر من بده؟ تو چت شده رافعه؟ اشتباه مامانو چرا به تقدیرت رفت میدی؟ اون میدونست که برادرزادش چجوریه و چه عادتایی داره. میدونست چه مدلیه. داداش، شما چرا هر بار مامانو مقصر میدونین؟ هرچی میخواست بشه شد. منظورت چیه؟ اینجوری نامزدیت یهویی به هم میخوره. به خاطرش کار مامان به بیمارستان میکشه، میفهمی؟ تو هنوزم میگی که هرچی میخواست بشه؟ من خودم با دایی حرف میزنم. داداش، شما این کارو نمیکنین. نمیفهمم برای چی؟ وقتای دیگه واسه یه مسئله کوچیک تو این خانواده قشقرق به پا میشه. من نمیدونم چرا تو این مسئله همه سکوت کردن. آخه خیلی برام جالبه حتی عیادت مامانم نیومدن. داداش، محض رضای خدا شما دیگه این مسئله رو اینقدر کشش ندین. نه شما با دایی حرف میزنین و نه با هیچ بزرگی از فامیل صحبت میکنین. من اصلا از به هم خوردن این نامزدی ناراحت نیستم.
خوب شد که به موقع تونستیم بفهمیم چه آدمیه. اگه بعد از ازدواج میفهمیدیم و اون ولم میکرد، شما بگین اون وقت چی کار میکردیم؟ داداش، مامان از اولش هم خیلی ناراحته. ما باید حواسمون بهش باشه. لطفاً. سعید، شما واسه چند روزی ویدا رو بفرستیم بالا. ولی نسیم اون تو عده‌شه آخه. عده رو میتونه تو خونه خودش هم باشه. الان زخم من تازه است سعید. وقتی میبینمش پسرم به یادم میاد. دلم خون گریه میکنه. اون بیچاره کجا جلوی چشم تو میاد آخه؟ روز و شب تو اتاق خودشه، زندونی شده. اونجا اتاق اون نیست. اون اتاق صاحب منه. پس وقتی صاحب من تو این دنیا نیست، چرا یکی دیگه باید تو اتاقش باشه؟ ببین نسیم، اون بیوه صاحب است. اونه که در اوج جوانی این مصیبت سرش اومده. ببین مگه چند روز از زندگی مشترکشون گذشته؟ فقط یک روز. همون یک روز نحسیش زندگی پسرمو گرفت. اون زهر یک روز جون پسر منو گرفت. من نمیتونم اونو تو خونم تحملش کنم. از وجود اون من بوی خون پسرمو حس میکنم سعید آقا. عشق این دختر قاتل پسر من شده. محض رضای خدا اونو بفرست، وگرنه من خودم میرم حرف میزنم. یه لحظه صبر کن نسیمه، عجله نکن. بذار یه خورده فکر کنم. ببین اون برادرزاده منه آخه. روابط خونی رو نمیشه یهویی از بین برد زن. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।